بسر بر شگفتی نگر چون نمود، چو برگشت 9 ماه چرخ کبود. یکی پرزاد آن هنرمند ماه، چگونه سزاوار دیهم و گاه. چو از مادر مهربان شد جدا، سبک تاختندش سوی پادشاه. برنده بدو گفت کی تاجور، یکی شاد کن دل به ایرج نگر. جهان بخش را لب پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرجش زنده شد. نهاد آن گران مایه را در کنار، نیایش همی کرد با کردگار. که کاش که دیده بودی مرا، که یزدان رخ او نمودی مرا. ز بس کز جهان آفرین کرد یاد، ببخشید و دیده بدو باز داد. فریدون چو روشن جهان را بدید، به چهر نوآمد سبک بنگرید. چنین گفت کاین روز فرخنده باد، دل بدسگالان ما کنده باد. می روشن آورد و پرمایه جام، منوچهر دادش منوچهر نام. چنین گفت کز پاک مام و پدر، یکی شاخ شایسته آمد به بر. چنان پروریدش که باد و هوا، بر او برگذشتن ندیدی روا. پرستنده کش به بر داشتی، زمین را به پی هیچ نگذاشتی. به پای اندرش مشک سارا بودی، روان بر سرش چتر دیبا بودی. چنین تا برآمد بر او سالیان، نیامدش از اختر زمان زیان. هنرها که بود پادشا را به کار، بیاموختش نامور شهریار. چو چشم و دل پادشه باز شد، جهان نیز با او پرآواز شد. نیا تخت زرین و گرز گران، بدو داد و پیروزه تاج سران. کلید در گنج زر و گهر، همان تخت و طوق و کلاه و کمر. سراپرده از دیبه رنگ رنگ، بدو اندرون خیمه های پلنگ. چه اسپان تازی به زرین ستام، چه شمشیر هندی به زرین نیام. چه از جوشن و ترگ و روم زره، گشادند مربندها را گره. کمانهای چاچی و تیر خدنگ، سپرهای چینی و ژوپین جنگ. بر این گونه آراسته گنجها، کشیده به گرد اندرون رنجها. سراسر سزای منوچهر دید، دل خویشتن ز او پر از مهر دید. کلید در گنج آراسته، به گنجور او داد و آن خواسته. همه پهلوانان لشکرش را، همه نامداران کشورش را، بفرمود تا پیش اوی آمدند. همه با دل کینه جوی آمدند، به شاهی بر او آفرین خواندند. زبرجد به تاجش برافشاندند. چو جشن بود این روزگار بزرگ، شده در جهان میش پیدا ز گرگ. سپهدار چون قارن کاوگان، سپهکش چو شیروی شیر ژیان. چو گرشاسپ گردنکش تیغ زن، چو سامی نریمان یل انجمن. قباد و چو کشواد زرین کلاه، بس نامداران گیتی پناه. چو شد ساخته کار لشکر همه، برآمد سر شهریار از رمه.